نمیدونم چرا. همیشه نگران بودم که تو خوشحالی یا نه. آره میدونم مامان، شما خیلی نگران من هستید. کار ما مادرها مگه چیه عزیزم؟ نگران بچه هامون بودن و همیشه دلواپسشون بودن. شاید اینو با خودمون به این دنیا میاریم. خوشبخت باشی. گیتی، ماشاءالله بهادر خیلی باهات خوبه. رفتار خانواده‌اش هم باهات خوبه مگه نه؟ آره مامان، اونجا همشون مراقب منن. در واقع مامان بهادر خیلی حواسش به منه و رافعه خواهرشم خیلی مهربونه. اما وقتی زنده بود اونم خیلی نگرانم بود، خیلی حواسش به من بود. همشون خوبن. اون یه خواهر دیگم داره. اسمش چی بود؟ رنا. از رنا اصلا حرف نزدی. اونم با هم خوبه. دختر گوشه‌گیریه، خیلی با هم صحبت نمی کنی. بعضی ها اینجوری هن دیگه دخترم. همیشه یه گوشه میشینن. خب بگو بهادر کی میاد؟ الان دیگه میاد. اون چه غذاهایی دوست داره؟ براش درست کنم. مامان، اون برنج دمپختو خیلی دوست داره. تو حاضر شو من برنج دمپخت درست کنم. چرا الان تمیزکاری میکنی؟ همین امروز موهامو شستم، مجبورم دوباره بشورم. رافع دخترم به داداشت زنگ بزن ببین کجاست، دلم خیلی شور میزنه. همین الان با داداش حرف زدم. آخه یه سری کتاب میخواستم. به من گفت داره میره دنبال زن داداش. دیدین مامان، نه از شما چیزی میپرسه نه بهتون خبر میده. هر وقت دلش خواست میره. شما بزرگتر این خونه این. بهادر باید بهتون احترام بذاره. همچین چیزی نیست. از من پرسید و به هم گفت داره میره. باشه، بهادر ازتون پرسید، اما اون عروس عزیزتون گیتی چی؟ پرسیدن که هیچی، حتی بهتون یه خبر نداد. زن داداش نمیدونست که داره میره خونشون. داداش میخواست سورپرایزش کنه. چند بار بگم مثل قاشق نشسته نپر وسط حرف ما. سرت به کار خودت باشه. چه بی‌تربیت شدی؟ من اینجا نگران بچه‌مم، تو واسه خودت دعوا رو انداختی؟ من با شما حرف میزنم، این چرا خودشو قاطی میکنه؟ مشکل اینه که شما حرف نمیزنی، همیشه دعوا رو میندازی. باشه برو یه بار دیگه هم زنگ بزن. برو بپرس ببین کجاست. گوش کن، به جای این همه دعوا رو انداختنای الکی اگر یه ذره حواست به کارهای خودت باشه خیلی پیشرفت میکنی دختر. مامان گوشی داداش خاموشه. من توی این خونه 2 قرون ارزش ندارم. داداش چه حرفای زشتی که بهم نزد، چه تیکه و متلکی که بهم ننداخت. دارم میپرسم که تقصیر من چیه، تو به من بگو. خب چه نیازی بود به رومینا راجع به گیتی و سمیر حرف بزنی؟ باشه تو هم منو سرزنش کن. مگه من چه گناهی کردم احسان؟ من این کارو فقط برای صلاح سمیر کردم. میخواستم کاری کنم که رومینا برای بیرون کردن گیتی از قلب سمیر بهمون کمک کنه، برای خودش جایی توی قلب سمیر باز کنه. آخه مگه این گناه بزرگه؟ تو به من بگو. هرچی هست مربوط به سمیره، نباید دخالت کنی. اصلا یه چیزی بهم بگو ببینم، اگه در مورد سمیر و گیتی اون از یه جای دیگه میفهمید اون وقت چی کار میکرد؟ اون موقع بهش فکر میکردیم، هرچی میشد خودمون مدیریتش میکردیم. آره مدیریتش میکردی. یه داداشت رو نمیتونی مدیریت کنی، اون وقت میخوای دختر مردم رو مدیریت کنی. به جای قبول اشتباهت داری با من بحث میکنی؟ اشتباهتو قبول کن. آره اشتباه از من بوده، فقط من اشتباه میکنم. همینو میخواستی؟ من کی اینو گفتم؟ اما منظورت همین بود. میخوای بگی من اشتباه کردم، همه چی تقصیر منه، هر کاری کردم اشتباه بوده. قبول دارم شاید این کارم اشتباه بودم، من قصد بدی نداشتم. ببین تو سمیر رو میشناسی، اون وقتی عصبانی میشه نمیفهمه چی میگه، حواسش اصلاً به هیچی نیست. عقل از سرش میبره و احترام سرش نمیشه، مراعات هیچی رو نمیکنه. اما تو کجا این چیزا رو میفهمی؟
تو که همیشه داداشت واسط یه قدیس است و توی زنت صدها عیبو میبینی مگه نه؟ اصلا حرف زدن باهات فایده نداره. پس چرا با من حرف میزنی؟ حرف نزن. کی بهت گفته با هم حرف بزنی ها؟ ببینید آقا عارف، من لطفاً به من بگو جناب سروان عارف علی. بله جناب سروان عارف علی. شما حرف منو متوجه نمیشین. دارم بهتون میگم اشتباه از من بود، اما اون پسرم تقصیر داشت. تو اصلا خجالت نمیکشی؟ کار اون بیچاره بینوا رو به بیمارستان کشوندی. حالا بازم داری به من میگی که تقصیر اون بود؟ من اشتباهمو قبول میکنم. حاضرم واسه جبرانش هر کاری بکنم. شما اسارتمو گرفتید. حالا بذارید برم. اول اینکه همه شما جوونا عادت دارید تو هر مسئله دخالت بکنید. دوم اینکه قبلا هم بهت گفتم تو نمیتونی بگی چی کار بکنم چی کار نکنم. اما تو حرف منو نمیفهمی اصلا. باشه، شما گوشیمو بهم بدید تا با آقا منور تماس بگیرم. گوشیمو بهم بدید. تو چرا هر دقیقه گوشی تو میخوای؟ بهم گفتی میخوای یه تماس بگیری. منم از تلفن کلانتری اجازه دادم تماس تو بگیری. حالا چرا دیگه گوشی تو میخوای؟ ببین جوون، یه چیزی رو خوب با دقت گوش کن. تا وقتی تو کلانتری ما باشی نمیتونی گوشی تو استفاده بکنی. فهمیدی؟ قربان شما چطور شما اومدید اینجا؟ تو هم عجیبی. از کلانتریت با من تماس گرفته میشه اصلا تو نمیدونی؟ که اینطور. پس این با شما تماس گرفته. آره، دوماد منه، اما به جای پسرمه. جدا؟ این دوماد شماست؟ خب قربان شما چرا اینو نصیحتش نمی‌کنید؟ به خاطر غفلت این یه پسر جوان روی تخت بیمارستان زخمی افتاده. من خیلی خوب میشناسمش. بهادر بی‌پروا نیست. اون اشتباهی نکرده. نه خیر قربان، این چه حرفیه که میزنید؟ اون داره با زبون خودش میگه که اشتباه از خودش بوده. جناب سروان، حرفمو اشتباه منتقل کردین. من اشتباهمو قبول کردم، ولی اشتباه فقط از طرف من نبود. اون پسرم مقصر بود. خب تو چی میخوای؟ میخوای ادامش کنی؟ نه قربان، من همچین چیزی نگفتم. راستش میدونی چیه؟ اون پسر جوان زخمی که هست خانواده‌اش خورده احساساتی شده بودن. اما قربان اونا الان خیلی عصبانی‌ان. باشه، تو یه کاری کن، شماره اونا رو به هم بده، خودم باشون حرف میزنم. هزینه‌های بیمارستان رو پرداخت میکنم. همش رو پرداخت میکنیم. بازم هست؟ نه قربان، چیز دیگه ای نیست. هست، درسته. من بهادر رو میبرم، میریم بیمارستان تا با خانواده اون پسر حرف بزنم. تو هم یه کاری کن، با همون بیا تا این ماجرا جلوی خودت تموم بشه. درسته؟ درسته قربان. بریم. من بی‌وفا نیستم، بلکه بی‌وفا توی گیتیارا. توی عروسیم که شرکت نکردی، از این برم به هم میگی بی‌وفا. لازم نیست اینقدر به هم تیکه بندازی. برای این بهت زنگ نزدم. واقعا؟ پس چطور یاد من افتادی؟ واسه این بیادت افتادم چون من الان خونه بابام. چی؟ تو برگشتی خونه؟ چطور این اتفاق افتاد؟ خب شد دیگه. بابا به بهادر زنگ زده بود. خانم ببینید سیب زمینی اینقدر خوبه یا خوردش آره کنیم؟ خیلی خوبه. تو برو ماستو بیار.
چه خبره؟ امروز بازم غذا تدارک میبینی؟ نکنه از دوستای اقبال دارم برای شام میاد؟ نه آبجی، بهادر داره میاد. منم میخوام غذای مورد علاقه‌شو درست کنم. خانم آوردمش. اینم باهاش مخلوط کن. عجیبه، چه زمونه‌ای شده. حالا دیگه غذای مورد علاقه خدمتکار رو درست میکنن؟ آبجی، ما قبلا هم بهادر رو خدمتکار نه بلکه عضوی از این خانواده میدونستیم. قبلا هم من براش غذای مورد علاقه‌ش رو درست میکردم. تو که کلا با همه فرق داری. برای تو شاه و گدا همه یکی هن. بهادر دیگه دوماد این خونه است. شوهر گیتی دخترمونه. وظیفه ماست که حواسمون بهش باشه. آره حواست باشه. حتما حواست باشه. انقدر باشه که کمبود احساس نکنه. من کی باشم که دخالت کنم؟ خب شما بگین. اگه میخواین که غذای مورد علاقتون رو درست کنم، خب درست میکنم. وقتی این همه غذا درست میشه، پس چرا من باید بگم غذای دیگه درست کنین که خرج اضافه بشه؟ غذاهایی که برای دومادت درست میکنی، خب ما هم از اون غذای کمی میخوریم. راستش آبجی فردوس، وقتی با بهادر حرف میزدین همه چی خوب بود. فکر کردم دیگه نظرتون در مورد بهادر عوض شده. یعنی تو داری میگی من نقش بازی میکنم؟ من کی همچین چیزی گفتم؟ خب اینو بهم بگید. من هنوز دسر درست نکردم. شما هر دسری دوست دارید بهم بگید تا همونو درست کنم. منور، خیلی خوب شد که سر وقت رسیدی. وگرنه نمیدونین تا کی اینو توی کلانتری نگه می‌داشتم. آره داداش. بشین پسرم. راستشون عارف علی یه ذره بزرگش کرده بود. وگرنه خودتون بگید. پسر صاف و ساده‌ای مثل بهادر چطور میتونه همچین دعوای بزرگی بکنه؟ منم حسابشو کف دستش گذاشتم و مون حرف خانواده اون پسره. اونام که خدا رو شکر رضایت دادن. هزینه بیمارستانشونو که پرداخت کردی دیگه. آره داداش جان. این کارم انجام شد. باشه، خیلی عالیه. من الان برمیگردم. راستش خانواده پسر آدمای خوبی بودن. نذاشتن موضوع بیخ پیدا کنه. آره واقعا خدا رو شکر که همه چی درست شد. اما بهادر یه ذره با احتیاط رانندگی کن. بله آقا. منم همیشه حواسم هست. نمیدونم امروز چی شد. درسته. پیش میاد. بهادر، تو چرا مثل آدمای کور چشاتو رو واقعیت میبندی؟ اون زنت نه تنها با سمیر در ارتباطه بلکه یواشکی همدیگر هم میبینن. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که همزه تمام میشه از اونجا تازه حالش شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا همزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. شما برگشتین؟ بیا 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 عزیزم، خوش اومدی. سلام خاله جون. زنده باشی. از خونه بابات شاد برگشتی ها؟ خوشحالی؟ بله. خیلی خوشحال شدم. سلام علیکم. علیک سلام. پسرم این چه شده؟ نمیدونم از چی عصبانیه. توی راه اصلا با من حرف نزد. خب باشه، تو فعلا برو پیشش. من به رافعه میگم براتون چای بیاره. برو. ببین زنت نه تنها با سمیر در ارتباطه بلکه یواشکی همدیگر هم میبینه. بهادر چی شده؟ بدون اینکه شام بخوری اومدی اینجا. منم هیچی نگفتم. توی راه اون بچه‌رم چقدر دعوا کردی، بازم ساکت موندم. اما دیگه ساکت نمیمونم. خب بگو چی شده؟ چیزی نشده. یه چیزی شده بهادر که تو رو اینجوری ناراحت کرده. به من بگو.
چی فکر میکنی؟ ممکنه چیزی باشه که منو ناراحت کرده باشه؟ اینو خودت بهتر میدونی. چیزی نیست، فقط یه خورده سردرد دارم. سردرد داری؟ میرم برات قرص بیارم. اما تو شامم نخوردی، اول یه چیزی بخور بعد برات قرص میارم. نه، من اگه استراحت کنم خوب میشم. یه سردرد ساده است. الان حالت چطوره؟ خوبم. بی خیالم شو. تعریف کن پدرتو بعد مدت ها دیدی چطور بود؟ راستش رو بگم، میدونیم برای اولین بار بابام برام بابا بود. برای اون محبتی که همه عمرم در حسرتش بودم. اون محبت رو به دست آوردم. میدونی بهادر، بابا خیلی ازت تعریف میکرد. واقعا؟ چی بهت گفت؟ میگفت که بهادر خیلی خوبه و تو هم مراقب بهادر باش. تو چی گفتی؟ گفتم منم همینطور. بهادر رو شناختم. اون واقعا خیلی خوبه. تو چطور فهمیدی؟ وقتی خونه عمو نفیس به عنوان فرشته نجاتم اومدی، غرور منو، عزت نفسمو دوباره بهم برگردوندی. چطوری اون روز فهمیدی که گیتی تو توی درد سره؟ گیتی راستش رو میخوام بگم که کی بود؟ نیلم زنگ زده بود. تو چی میخواستی بگی؟ هیچی. نمیدونم گیتی، تو میخوای نزدیکم بشی یا میخوای منو از خودت دور کنی؟
خدایا من ازت چی بخوام؟ اون چیزی که میخوام توی تقدیرم نیست. بجز اون من هیچ خواسته ای هم ازت ندارم. وقتی من به خواستم نمیتونم برسم، پس به من آرامش بده. آرامم کن. بابا خیلی ازت تعریف میکرد. میگفت که بهادر خیلی خوبه و تو هم مراقب بهادر باش. مادر، من دیگه میرم. پسرم الان حالت چطوره؟ بهتری؟ گیتی میگفتی شب سردرد داشتی. خوبم مادر. الان خوبم. به نظر نمیرسه. اگه حالت خوب نیست پس چرا امروز مرخصی نمیگیری؟ نه نمیتونم مرخصی بگیرم. باید برم. راستی گیتی در مورد جمشید باهات حرف زد؟ چه حرفی؟ به خاطر کار جمشید اون این روزا خیلی نگرانه. میخواستم بگم تو با آقا اقبال حرف بزن، ممکنه اون یه کاری براش جور کنه. شما چتون شده؟ چرا همچین حرفی میزنین؟ خودتون میدونید که ممکن نیست. من میدونستم تو از این حرفم خوشت نمیاد، اما پسرم به خاطر رعنا مجبور شدم دیگه. شما به جای نصیحت کردن رعنا دارید به من فشار میارید؟ لطفاً باهاش حرف بزنید که جمشید پسر خوبی نیست. اون که به حرف کسی گوش نمیده، خودتونو میشناسی. تازه راستشو بگم، من فکر میکنم برای ما همین جمشید بهترین گزینه است. میدونید که من از جمشید خوشم نمیاد. در ضمن اگه اومده خواستگاری؟ آره، فکر کردم که من خودم برم با خالت در مورد ازدواج جمشید و رعنا حرف بزنم. که ما در مورد وصلت دختر خانواده حرف بزنیم اصلا درست نیست. ای بابا، اون خواهرمه. این کجاش عیب داره آخه؟ در ضمن سن ازدواج رعنا داره میگذره پسرم. جمشید پسر خودمونه. تو فقط تلاش کن براش کار پیدا کنی. نمیدونم مادر. به نظر من این کارتون درست نیست. تو همه چی رو به خدا بسپار. ببین من فکرامو کردم. دیگه میخوام هر طور شده رعنا ازدواج کنه. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. مامان،
بشین دیگه. نمیخوام بشینم. با اینجور راه رفتن چی میشه؟ خب پسر چی کار کنم؟ تو که اصلا عین خیالت نیست. اونجا اون پسر غریبه داره همه دارایی و ثروت اقبال رو تصاحب میکنه. بهادر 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 بهادر. من از شنیدن اسمش خسته شدم. دلم میخواد از رو زمین محوش کنم. وای خدا، این حرفای احساسی و احمقانت که هست، من از اون خسته شدم. یه ذره بشین فکر کن که اون بهادر رو چطوری میتونی از سر راهت برداری. به حرف من گوش کن. هرچی من بهت میگم و انجام بده. اول از همه از داییت عذرخواهی کن و تلاش کن اعتمادش رو به دست بیاری. چطور؟ شما فکر میکنید اون دوباره به هم اعتماد میکنه؟ خب چرا اعتماد نکنه؟ بالاخره اون دایی توئه. گوش کن. یه بار اگر اعتمادش رو به دست بیاری، فکرشو بکن همه کاروبار و داراییش همه مال توئه. آره راست میگید. اما گیتی رو چی کار کنیم؟ تو اونو به من بسپار. من حواسم هست. حالا برو عذرخواهی کن. آبجی خیلی وقت شده بود شما رو ندیده بودم. منم فکر کردم حالا که شما نمیاین من بیام بهتون سر بزنم. این حرفا رو کلن بیخیال شو قدسیه. حالا که اومدی اینو میگی. وگرنه تو که خواهرتو فراموش کرده بودی. نه آبجی اونطور نیست که فکر میکنید. ببین من رو که حرف میزنم و واقعیت رو بهت میگم. در ضمن از وقتی که توی خونه تو اون دختره پولدار اومده بالکل خواهرتو فراموش کردی نه؟ نه آبجی اصلا همچین چیزی نیست. خب راستش من به خاطر نارین خیلی پیشتون شرمنده بودم، واسه همین شجاعت پیدا نمی کردم باهاتون روبرو بشم. آره ولی با شرمنده بودن نمیشه کاری کرد. دل نارین دخترم خیلی شکست. از بچگی تا جوونی واسه اون آدمی که منتظر بود نه اونی عذرخواهی کرد نه خانواده‌اش شرمنده شدن. آره آبجی راست میگی، ما هممون شرمنده نارینیم. اما چی کار کنم آبجی؟ اینا همش بازی تقدیره دیگه، هرچی که حکمت خدا باشه. آره تو راست میگی. حالا ببین تقدیر آدمو از کجا به کجا میبره. تو شاهین دختر خاله راضیه رو یادته؟ آره همون که ازدواج کرد و رفت کویت؟ آره همون. اونا از کویت واسه همیشه اینجا برگشتن. 2 سال میشه. و شوهرش کاروبار جدیدش رو اینجا راه انداخته. ماشاءالله 2 تا هم بچه داره. یکی پسر یکی هم دختر. که اینطور ماشاءالله. حالا تقدیر رو ببین که اونا توی مهمونی جمشید رو دیدن و اونو برای تنها دخترشون انتخاب کردن. که اینطور. با اشاره و غیر مستقیم تو حرفاشون چند بار از جمشید تعریف کردن. بین حرفاشون هم پرسیدن واسه جمشید دختری در نظر دارم یا نه. بعد شما چی گفتید؟ خب چی میخواستی بگم؟ گفتم هنوز هیچ دختری رو انتخاب نکردم. حالا دارم فکر میکنم واسه 3-4 هفته دیگه برم دخترشون واسه جمشید خواستگاری کنم. تو یه کاری کن، تو هم با من بیا. هم مامانش باشه هم خالش. واقعا که وقتی میخوام به این شکل بدم پس چرا این از هم میپاشه؟ کوفته همینجوری درست میشه دیگه. این داداشت یه غذای آسان دوست نداره؟ چرا انقدر سخت پسنده؟ بدین من درست میکنم. نه فردا پس فردا وقتی عروسی کنی پس من باید مسئولیت این خونه رو انجام بدم. اینجا چه خبره؟ زن داداش داره برای داداش کوفته درست میکنه. فقط برای بهادر نه، برای همه. از شنیدن سلیقه داداش عصبانی شده. چه مسخره. این فکر میکنه با درست کردن غذا برای بهادر همه رو گول میزنه.
رافعه به این زنداداشت بگو به این راحتی ها نمیتونه قلب یه مرد رو تسخیر کنه. فکر کنم مامان اومده.